ضمن سخنرانی‌ها پیشنهادهای زیاد به میان گذاشته شد که منبع در اجلاس 16 مورد بررسی قرار گرفتند. اشتراک کنندگان مجلس سخنرانی رئیس کمیته اجرایی ولایت کولاب وکیل مردمی امام علی رحمان را با دقت شنیده از آن با گرمی استقبال کردند. این به سبب نبود، زیرا در طول چند ماه اخیر ولایت در محاصره اقتصادی قرار داشت و در نتیجه اهالی آن به مشکلات و نرسیدن آز و قواری روبرو شده بود. در مورد 7 ماه یگان چی ولایت کار بکنند. آدمان شجاعت رو به حساب می‌کنند. کودکان مرده ایستادند. یگان حرکتی اقتصادی و زندگی ولایت نیست. جای درست یک مراتبه همینجا یک دیگر تعمیر کنید. همه همین جنگجوها برای کرسی هست و برای چی دیگر 3 سال ما همین رو دیده ایستادیم، تنها برای کرسی برای وظیفه است. بیایید یک بار مدی نظری وظیفه کنیم، وظیفه را نکنیم که از دیگر التماس کردن به شما برادران عزیز. امام علی رحمان از جمله اظهار داشت جنگ شهروندی خسارات عظیمی را به عمل آورده، سببگار هلاکت 10,000 نفر آدمان گردید. 10 سالها لازم می شود تا زخم و جراحت های این فاجعه معالجه شوند. دوام دادن خونریزی بی‌عقلی است و ما به آن می کوشیم که در هر یک خانواده صلح و آرامی حکم فرما باشد. محض با همین مقصد عالی ما به اجلاسیه آمده ایم. سخنرانی کوتاه ولی پرمحتوای وکیل مردمی امام علی رحمان از نطق‌های دیگر اشتراکداران مجلس با آن فرق می‌کرد که مسئله گزاری‌ها واقعی و مشخص بیان شده بودند. شرکت کنندگان مجلس درک کردند که امام علی رحمان شخصیت است که اراده سیاسی او به حل مشکل ترین مسئله های حیات خلق و وطن روانه شده است. مجلس نمایندگان منطقه های تاجیکستان حجت های زیاد قبول نکرده باشد هم وی امکان داد که فعالیت اجلاسی 16 به مجرای معتدل وارد شود و چون نتیجه بی‌واسطه آن 18 نوامبر سال 1992 همچون یکمین روز کاری پرمحصول اجلاسیه در صحیفه تاریخ ثبت گردید. در همین تالار شورای عالی اتفاقی بین همه دپوتات‌ها، همه گروه‌ها، علاوه خصوص امروز ما حس کرده ایستادیم که همین یک دیگر فهمی یک دیلی بین دپوتات‌های شورای عالی شده ایستاده است و باوری داریم که روزهای دیگرش هم همین خیلی دوام میکند. حالا ما باید همه کی نباشد، ما باید پیش روی خرابشوی نیست شدن ملت و دولت تاجیک را بگیریم.